بهرام جان موی سرت رو چند سومانی پس میکنی؟ 200 سوم 250 سوم. پدرت چی؟ او هم میرود سلام. عبدالله تلفن آیفون 16 پرو مکس ها؟ بله اومد جان این آخران مارکش. از مادرت چی؟ بابا هم تحفه گرفتی؟ اومد جان این بار دفعی سیم است که به حج میروی ها؟ خدا خواهد بله. از نزدیکانت کسی نیست که به پول نیاز داشته باشد؟ بهرام جان هفته گذشته برای پدر یک ماشین نو خریدی؟ بهترین کار کردی. با همان ماشینی که اومدی همون هستن؟ عبدالله بابا در یک روز چند قدر وقت در تلفن صرف میکنی؟ تقریبا 7-8 ساعت اومد جان. برای اویله چقدر وقت جدا میکنی؟ اومد جان سالی گذشته به دوبای رفتی، این سال باشد به امریکا معاش کارگرایت رو بلند کردی؟ بهرام جان با افسانگاه ها خوش معامله هستی ها؟ جنتلمن میگم در خانه هم خطی انگه هم خیلی جنتلمنی. عبدالله جان بابا چی فرمایش دادی؟ موهی فریل بهترین. در خانه چی خورده ایستاده باشم؟ اکا بچه‌تا به دانشگاه داخل کردی؟ به کدام اختصاص؟ بله من خواستم برنامه ساز شود. آیا آن خودش راضی بود؟ عبدالله بابا فرمایش شیف در حال اجرا میکنی یا با تأخیر میگذاری؟ چه خیلی تأخیر اومد جان همون لحظه اجرا میکنم. پروردگاره که تو رو آفرید از او را چه؟ میدونی برادران پول و مال خوب است ولی بیرحمی بی‌توجهی به نزدیکان این خود یک امتحان است. بله شاید ما دادن رو یاد گیریم نه تنها گرفتن رو. چون که اون چیزی که میدهی نهایتاً بر میگرده با شکل دعا، برکت یا خیرات دیگری. شرکت زیارت شاپ با حجامه و داروهای گیاهی و اینچنین طبابت گایمری در شهر مسکو تمام داروهای گیاهی با نرخ‌های دسترس شما میتوانید خود حاضر فرمایش دین تحویل به تمام شهرهای روسیه و اینچنین به تاجیکستان وطن عزیزمون به شهر دوشنبه. یکی از نماینده‌های شرکت زیارت شاپ برادر عبدالله. بله